امیرالمؤمنین علیه السلام به پسرشان محمد حنفیه گفتن که تواضعک، تو باید، تو که این پسر من هستی، و محمد حنفیه واقعا سید بود، پسر امام رضا علیه امیرالمؤمنین علیه السلام بود، تو باید تواضع داشته باشی به خاطر اینکه پسر من هستی و این تواضع تو تواضع تو بهتر از سیادت توست. اینو من براتون نشان بدم. تا بعد یک دو روایت براتون بخورم در فضائل سادات. این کتاب اعتقادات شیخنا الصدوق رحمه الله هست، اعتقادات صدوق رحمت الله علیه. بله، در اینجا ملاحظه بفرمایید، صفحه 112. قال امیر المؤمنین علیه السلام لابنه محمد بن الحنفیه، فرمودند که تواضعک فی شرفک اشرف لك من شرف آبائک. خیلی حرف بالایی است. این که تو فروتن باشی، به خاطر نسبت تواضع داشته باشی. تواضع یعنی خودشکستگی، نه این که تو بیای دیگران را تحقیر بکنی. تازه محمد حنفیه سیادتش 100%. سیادت حسن نصرالله و کسانی که امثال حسن نصرالله اینا مشکوک جانم، مشکوک تو واقعا سید هستی. خامنه‌ای سید هست یا نیست؟ امام سیاه سرش زده. حالا این واقعا سیده، شاید باشه شاید نباشه، ما نمیدانیم جانم. خب آنچه که مهمه تواضعک فی شرفک اشرف لك من شرف آباک. این تواضع و فروتنی از شرف سیادت بالاتره، از این تره، از شرف این که تو از نسل منی، از ذریه منی. و حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمود ولایتی لامیر المؤمنین علیه السلام احب الی من ولادتی من. و این صریحه که ولایت اهل بیت علیهم السلام، این که آدم شیعه اهل بیت علیهم السلام باشه، این اشرف بالاتر مقامش از سید بودن.